جواب گفتن مهمان ایشان را و مثل آوردن به دفع کردن حارس کشت به بانگ دف از کشت شتری را کیکوس محمودی بر پشت او زدندی. گفت ای یاران از آن دیوان نیم که زلاحولی ضعیف آبید پیم. کودکی کو حارس کشتی بودی، تبلکی در دفع مرغان می زدی. تا رمیدی مرغ زان تبلک زکشت، کشت از مرغان بد بی خوف گشت. چون که سلطان شاه محمود کریم برگذر زد آن طرف خیمه عظیم، با سپاهی همچو استاره اسیر، انبه و پیروز و سفتر ملکگیر. اشتری بود کو بودی حمال کوس، بختی بود پیش رو همچون خروس. بانگ کوس و تبل بر وی روز و شب، میزدی اندر رجوع و در طلب. اندر آن مزرع در آمد آن شتر، کودک آن تبلک بزد در حفظ بر. عاقلی گفتش مزن تبلک او، پخته تبل است با آن شس خو. پیش او چپ و تبورا که تو طفل، که کشد او تبل سلطان 20 کفل. عاشقم من کشته قربان لا، جان من نوبتگه تبل بلا. خود تبوراب کست این تهدیدها، پیش آنچه دیده از این دیدها. ای حریفان من از آنها نیستم، که از خیالاتی در این ره بیستم. من چو اسماعیلیانم بی هزر، بل چو اسماعیل آزادم ز سر. فارغم از تمطراق و از ریا، قل تعالو گفت جانم را بیا. گفت پیغامبر که جادف السلف، بالعتی من تیقن بالخلف. هر که بیند مر عطا را صد عوض، زود در بازد عطا را زین غرض. جمله در بازار از آن گشتند بند، تا چو سود افتاد مال خود دهند. زر در انبانها نشسته منتظر، تا که سود آید به بذل آید مصر. چون ببیند کالایی در ربح بیش، سرد گردد عشقش از کالای خیش. گرم زان مانده است با آن کو ندید، کالاهای خیش را ربح و مزید. همچنین علم و هنرها و حرف، چون بدید افسون از آنها در شرف. تابه از جان نیست جان باشد عزیز، تابه از جان نیست جان باشد عزیز. چون به آمد نام جان شد چیز لیز. لعبت مرده بود جان طفل را، تا نگشت او در بزرگی طفلزا. این تصور وین تخیل لعبت است، تا تو طفلی پس بدانت حاجت است. چون ز طفلی رست جان شد در وصال، فارغ از حس است و تصویر و خیال. نیست محرم تا بگویم بی نفاق، تن زدم والله اعلم بالوفاق. مال و تن برفند ریزان فنا، حق خریدارش که اللهش ترا. برف ها زان از سمن اولاستت، که هی در شک یقینی نیستت. وین عجب زن است در تو ای مهین، که نمی پرد به بستان یقین. وین عجب زن است در تو ای مهین، که نمی پرد به بستان یقین. هر گمان تشنه یقین است ای پسر، میزند اندر تزاید بال و پر. چون رسد در علم پس پرپاو شود،
مر یقین را علم او بویا شود، زان که هست اندر طریق مفتتن، علم کمتر از یقین و فوق زن. علم جویای یقین باشد بدان، وان یقین جویای دید است و عیان. اندر الحاکم بجو این را کنون، اندر الحاکم بجو این را کنون، از پس کلا پس لو تعلمون. می کشد دانش ببینش ای علیم، گر یقین گشتی ببینندی جهیم. دید زاویت از یقین بی امتحال، آنچنانک از زن می زاویت خیال. اندر الحاکم بیان این ببین، که شود علم الیقین عین الیقین. از گمان و از یقین بالاترم، و از ملامت بر نمی گردد سرم. چون دهانم خورد از حلوای او، چشم روشن گشتم و بینای او. پا نهم گستاخ چون خانه روم، پا نلرزانم نه کورانه روم. آنچه گل را گفت حق خندانش کرد، باب دل من گفت و صد چندانش کرد. آنچه زد بر سر و قدش راست کرد، وانچه از وی نرگس و نسرین بخرد. آنچه نی را کرد شیرین جان و دل، وانچه خاکی یافت از او نقش چگل. آنچه ابرو را چنان طرار ساخت، چهره را گلگونه و گلنار ساخت. مر زبان را داد صد افسونگری، وان که کان را داد زر جعفری. چون در زرات خانه باز شد، غمزه های چشم تیرانداز شد. بر دلم زد تیر و سوداییم کرد، عاشق شکر و شکرخاییم کرد. عاشق آنم که هر آن آن اوست، عقل و جان جاندار یک مرجان اوست. من نلافم ور بلافم همچو آب، نیست در آبتش کشیم استراب. چون بدزدم چون حفیظ مخزن اوست، چون نباشم سخت رو پشت من اوست. هر که از خورشید باشد پشت گرم، سخت رو باشد نبیم او را نشرم. همچو روی آفتاب بی هزر، گشت رویش خصم سوز و پرده در. هر پیامبر سخت رو بود در جهان، یک سواره کوفت بر جیش شهان. رو نگردانید از ترس و غمی، یک تنه تنها بزد بر عالمی. سنگ باشد سخت رو و چشم شوخ، او نترسد از جهان پرکلوخ. کان کلوخ از خشتن یک لخت شد، سنگ از صنع خدایی سخت شد. گوسفندان گر برونند از حساب، زنبهیشان کی بترسد آن قصاب. کل و کمرا و نبی چون رائی است، خلق مانند رمه او سائی است. از رمه چوپان نترسد در نبرد، لیکشان حافظ بود از گرم و سرد. گر زند بانگی ز قهر او بر رمه، دان ز مهر است آن که دارد بر همه. هر زمان گوید به گوشم بخت نو، که تو را غمگین کنم غمگین مشو. من تو را غمگین و گریان زان کنم، تاکت از چشم بدان پنهان کنم. تلخ گردانم ز غمها خوی تو، تا بگردد چشم بد از روی تو. نه تو صیادی و جویای منی، بنده و افکنده رای منی. حیله اندیشی که در من در رسی، در فراق و جستن من بی کسی. چاره می جوید پی من درد تو،
میشنودم دوش آه سرد تو. من توانم هم که بی این انتظار ره دهم بنمایمت راه گذار، تا از این گرداب دوران وارهی، بر سر گنج وصالم پا نهی. لیک شیرینی و لذات مقر هست بر اندازه رنج سفر. آنگه از شهر و زخیشان برخوری، آنگه از شهر و زخیشان برخوری، که از غریبی رنج و مهنت ها بری.